سلام دوستای عزیز، خسته نباشی. این ویدیویی که من دارم میذارم اولی و شاید آخرین ویدیویی که من میذارم. دلیل اینکه اینو میذارم اینه که یه زمانی من داشتم راجع به یه پروژه تحقیق میکردم به اسم کلبر دیفای که ببینم به چه صورته، امن نیست. هیچ چیزی راجبش تو اینترنت پیدا نکردم. تصمیم گرفتم اینو بذارم که نفر بعدی اگر چیزی سرچ کرد، حالا توی یوتیوب، توی آپارات، هر جایی سرچ کرد، کمکش کنه که گرفتار این قضیه نشه، در واقع قربانی این پروژه فیک نشه. این صفحه که دارید میبینید صفحه کیف پول ترون لینکه، یک صفحه نسبتا امنه، مال پروتکل ترون، نسبتا امن. این کمپانی در واقع کمپانی که نه، این پروژه فیک میاد یه دونه نرم افزار تروجان میسازه، روی کیف پول شما کانکت میشه، کل اطلاعات شما رو همون لحظه اول برمی‌داره، پسوردتون، 16 کلمه ورودیتون، هر چقدر پسورد رو عوض کنید اینا اولین نفر با خبر میشن. بریم وارد پروژه بشیم، صفحه اصلش رو ببینید. من با مبلغ تقریبا $15 وارد شدم، تقریبا $1300 وارد کردم و ظرف یک ماه و نیم پول من $2700 رسید، یعنی از 2 برابر یه ذره بیشتر. خب این باعث میشه آدم بیشتر طمع کنه. توی این یک ماه و نیم کل سودای من پرداخت شد، 1 دقیقه این برابر نشد، مبلغش هم تغییر نکرد. نسبتا اعتماد کرده بودم به این پروژه، فکر کردم واقعیه. این صفحه اصلی پروژه است، دقت کنید. این اکانت ورودی منه، هنوز باز نشده. به 2736. توی خود صفحه این کمپانی، این انتهای صفحه رو نگاه کنید، 6 تا از شرکت های معتبر مثل دیفای باکس، اینا رو دیگه همه میشناسن، کوین بیس، اینا رو به عنوان پارتنر معرفی کرده. موقعی که ضمانت از خود پروژه میخوای، ضمانت پروتکل ترون رو به شما نشونه، در صورتی که اصلا اینطوری نیست. وقتی که پول من برداشت شد با این کاستمر سرویس، من هماهنگ کردم قضیه رو. گفت شما باید 1/3 مبلغ کل سرمایه‌تون پرداخت کنید تا ما بتونیم مبلغ قبلی رو آزاد کنیم. من این کارو نکردم، مطمئن بودم این یکی هم میره. حرفشون هم این بود که این یه صنعت ماینینگه، شما نیاز به انرژی دارید که این ماینینگ رو حرکت کنه. توی این 5 روز هیچ واریزی نداشتی. اینا کلا حربشون همینه، تا موقع که واریز داری میذارن هم پولا رو بیشتر کنی، بیشتر کنه، در نهایت احساس کردن میخوای برداشت کنی، زودتر از شما پولتون رو برداشت میکنن، حسابتون صفر میشه. حالا چطور این اتفاق میفته؟ تبلیغات تلگرام، کانال‌های تلگرام احتمالاً باید دیده باشید. یه شخصی با یه اکانت خیلی جذاب میاد وارد میشه، یه پیامی میزنه به شما، وانمود میکنه که اشتباه پیام داده، باهاتون دوست میشه، وارد مسائل مالی میشه و آروم آروم این پروژه رو بهتون یه جورایی تحمیل میکنه. در واقع این شخصی که به شما داره پیام میده جزو همین پروژه فیکه. در واقع اینا با تبلیغات فقط نشستن مردم رو گول بزنن. ببینید این صفحه اصلی ترون لینک پرو. حالا من یه سری گزارشات آماده کردم واسه پروتکل ترون، سایت هایی که اینا رو میتونن ریپورت کنن یا حتی پول رو پس بگیرن فرستادم. یه سری مطلب فرستادم توی اینستا، حالا اینستا کشورهای دیگه یا کانالای تلگرام، نشر بدن، بلکه بتونین جلوی این لعنتی ها رو بعد از تقریبا 1.5 سال بگیریم. جالبه که بدونید من کیف پول اینا رو خب آدرسش داشتم دیگه. وقتی برداشت کردم، موقعی که رفتم نگاه کردم، تقریبا $405 میلیون گردش داشته. به نظر میاد این قضیه از کره جنوبی باشه، از شماره هاشون متوجه شدم. خیلی دقت کنید، من نه نیاز به نشر دارم نه نیاز به لایک دارم، هیچی. فقط تا میتونید اینو حالا به طریقایی که خودتون بلدید انتقال بدید که همه با خبر باشن، حتی کشورهای خارجی.
بلکه بتونیم کمک کنیم جلوی اینا رو بگیریم. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با من بودید. لایک نیازی نیست، بازدید نیازی نیست، هیچی نیاز نیست. فقط خواهش میکنم ازتون نشر بدید که حداقل هموطن بعدیتون گرفتاری این قضیه نشه. ممنونم، متشکر، خدا نگهدار.